بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فنتابع درسنا من كتاب شروط الصلاة لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي رحمه الله تعالى. اینک ما درس‌های خود را دوام می‌دهیم از رساله شرط‌های نماز از آن شیخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي رحمه الله تعالى. ما یعنی آخرین موضوع اساسی ارکان نماز را گرفتیم، آنجا که شیخ الاسلام فرمود که و ارکان الصلاة 14، نماز 14 رکن دارد: القيام مع القدرة وتكبيرة الإحرام وقراءة الفاتحة والركوع والرفع منه والسجود على الأعضاء السبعة والاعتدال منه والجلسة بين السجدتين والطمأنينة في جميع الأركان والترتيب والتشهد الأخير والجلوس له والصلاة على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم والتسليمتان. اینها اصلا یعنی 14 رکن. از این 14 رکن ما رکن یکم را گرفتیم با دلیلش که القیام مع القدره بود. دلیل دوم یا که گویم دلیل دوم نه، رکن دوم الثانی تکبیرة الاحرام را گرفتیم با دلیلش که در حدیث آمده است. نعم. و دیگر یعنی رکن سوم این قراءت الفاتحه. قراءت فاتحه هم یکی از رکنهای نماز می باشد. در هر یک رکعت، خواه نماز جهریه باشد، خواه خفیه باشد، خواه یعنی که شما امام باشد یا که مأمون از پس امام ایستادگی باشد، فهمیدید؟ در همه حالت باید که شما سوره فاتحه را خوانید. که حدیث گذاشتیم که لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، نماز ناتمام می شود، نماز نیست کسی که سوره فاتحه را قرائت نکند. حدیث بخاری و مسلم از عبادة بن صامت رضی الله عنه روایت کرده است. و هی ام القرآن، یعنی درسی گذشته اختصار کرده گذاریم. سوره فاتحه این ام القرآن یعنی مرکز اصل قرآن است. اصل قرآن است. بسم الله الرحمن الرحیم. من آغاز میکنم به نامهای الله که او الرحمن و الرحیم است. انشاءالله شرح اینا میگن در پایان. برکتن و استعانتن، برای جستن برکت و برای جستن یاردم، یعنی برای برکت جستن و یاردم طلب کردن. بنابراین در کدام کاری که بسم الله الرحمن الرحیم گفته شود، در همون کار برکت می شود و الله سبحانه و تعالی شما را یاردم می کند. الحمدلله، تمام ستایش ها خاص برای الله می باشند، تمام تعریف. الحمد ثنا، این یک ثنا ستایش می باشد. والالف واللام لاستغراق جمیع المحامد. انمون الف لامی که در سر الحمد هست، این الف لامی استغراق می گویند. الف لامی چی؟ الف لامی استغراق. الف لامی استغراق آن الف لامی را می گویند که تمام ستایش ها را در بر می گیرد. یک نوعی تعریف نه، همه نمودی تعریف خاص برای الله است. فهمیدید؟ و اما الجمیل الذي لا صنع له فيه مثل الجمال و نحوه. خب، اما اون زیباگی که لا صنع له فيه در و یگون صنع نیست، با مانند الجمالی و نحوی، مانند یعنی که زیباگی قرار دادن، یک چیز مثال گیریم در حق یک کس یکون نیکی کردن. فثناء به، یک کس یعنی در مقابل یک کس برای شما یکون کاری نیک، یکون کاری زیبا کند،
او را تعریف کردن شود، اینا چی میگوین؟ یسمى مدح، اینا مدح میگوین، تعریف میگوین، لا حمد. خلاصه اگر اختصارا گیریم شیخ الاسلام گفته شده است که حمد این یک مدح، یک تعریف بوده است که خواه الله تعالی به تو یگون چیز دادگی باشد یا نداده باشد، به هر تقدیر او را تعریفش میکنی. اما مدح اینم به معنای تعریف است و این مقابل دارد، یعنی مدح فقط در مقابل یگون احسان، یگون زیبایی، یگون کار خوبی، نیکی میشود. یک از حق شما نیکی میکنه، با شما چیکارش میکنید؟ مدحش میکنید که بارک الله فلان آدم خوب که همه خیلی مثال گیریم منو دستگیری کرد، منو یاردم داد. فهمیدید؟ رب العالمین، پروردگار جهانیان، میفرماید الرب هو المعبود. رب گفته این معبود را میگویند. معبود ذاتی را میگویند که دیگرها به عبادت میکنند. فهمیدید؟ بنابراین معبود بر حق هم میشود و معبودی دروغ هم میشود. فهمیدید؟ مثال اینجا در نظر دارد معبودی بر حق، زیرا که الله است. معبودی بر حق بودنش از کجا میفهمید؟ و با در برابر این صفت دیگه صفت ها دارد. الخالق، آفرنده است. اما اون مثال گیریم سنگ پرست و گاو پرست و فیل پرست و دیگر چیزهایی را که غیر از الله میپرستند، گرچنده که ویها معبود باشند هم برای عابدان خود، ویها معبودی بر حق نیستند، معبودی باطل هستند، زیرا اینکه صفتی خالقیت ندارند و دیگر صفتهای کمالات ندارند، یگون صفت ندارند. فهمیدید؟ این ذاتی معبود است بر حق، آفرنده است، الرازق روزی دهنده است، المالک صاحب است، المتصرف چاره بیننده است، مربی جمیع الخلق بالنعم، با نعمتها تربیت کننده همه مخلوقات است. چی مخلوقی که نباشد، خواه انسان باشد و خواه جن باشد و خواه ملک باشد و خواه حیوان باشد و خواه پرنده و خواه درنده، چی که نباشد همه اینها تربیت می‌یابند و تربیت کننده ویها الله هست با نعمتهای خودش. فهمیدید؟ هر نعمتی که به ما و شما میرسد، هر نعمتی که به غیر ما و شما میرسد از دیگر مخلوقات، اینها همه از الله هستند. و ما من نعمت الا من الله، هر نعمتی که به شما میرسد از الله است. العالمین، وی پروردگار جهانیان است. کل ما سوی الله عالم، هر چیزی که یا که هر موجودی که غیر از الله است و عالم میگویند. فهمیدید؟ خب و هو رب الجمیع، معلوم میشد است که او پروردگاری همه بوده است، پروردگاری همه بوده است، یگان مخلوقی نیست که او صاحب نداشته باشد. فهمیدید؟ اکنون درس امروزی ما آغاز می‌یابد اونجا که الرحمن الرحیم. الرحمن رحمتا عامتا جمیع المخلوقات، مهربان است، یعنی ذات است که وی مهربانی میکند با رحمتی عام عمومی به همه مخلوقات. فهمیدید؟ همه را، حتی کافر هم الله تعالی با وی یگون رحم و مهربانی میکنه. اگر نه میتواند که او رزقش ندهد، روزش ندهد، نابودش کند. فهمیدید؟ الرحیم، اینا چی میگویند؟ رحمتا خاصتا بالمؤمنین. رحیم این نیز رحمت است، ولی این چنان رحمت است که خاص به مؤمن ها می باشند. از این معلوم می شده است که مؤمن ها دو مراتبه از رحمت الله با نصیب می شوند. یک مراتبه تحت الرحمن، یعنی که وی مهربان است به جمیع مخلوقاتی که رحم کننده است الله تعالی جمیع مخلوقاتی رو که در این دنیا هستند. در این دنیا کافر هم هست و مؤمن ها هم هستند. فهمیدید؟ در اینجا قطار کافرها مؤمن ها، یعنی که چی؟ از رحمت الله نصیب دار شده ایستادند و حس میکنن با عظمت خوبیشون است که اینا حس میکنن که ما از رحمت الله بهره برده ایستادیم. اما رحیم
این یک رحمت است که خاص به مؤمن ها در روز قیامت. و دلیل قوله تعالی، دلیل سخن الله تعالی است می‌فرماید که و کان بالمؤمنین رحیما، الله نسبت مؤمن ها رحیم است. این چی میگه؟ رحمت خاص. دیره در اینجا غیر از مؤمن ها دیگه کس ذکر نشده است. یک دویمش این که رحمان نگفت، رحیم. معلومش است که رحمان از رحیم فرقی کلان داشته است. فهمیدید؟ مالک یوم الدین، ای یعنی صاحب روز جزا، یوم الجزاء والحساب، صاحب روز جزا، روزی که پاداش میدهد، روزی که همه را به حساب کتاب میکشد. فهمیدید؟ یوم کل یجازى بعمله، یک روز است که همه را طبق عمل کردگیش جزا داده می شود. ان خیرا فخیر و ان شرا فشر. اگر یعنی عملی نیک کرده باشد بس جزای اون نیک می شود، و ان شرا فشر، اگر عملی بد کرده باشد جزاش هم چی می شود؟ بد می باشد. و دلیل قوله تعالی، دلیل سخن الله تعالی است، می فرماید و ما ادراک ما یوم الدین، تو را چی دانان که روزی قیامت چیست؟ ثم ما ادراک ما یوم الدین، سپس تو را چی دانان، یعنی تو چی میدانی قیامت چیست؟ یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، وی قیامت روز است که یگان انسان به فایده یگان انسان دیگر چیز را مالک شده نمیتواند. یعنی چی گفتنه؟ یگان پدر و مادر به طرف فرزند دوان رفته نجات هم فرزند ما گفته نمیتواند. یگان مرد یعنی که زن ما نجات هم گفته دوتاز نمی کند. یگان زن نسبتی شوهر، نسبتی فرزند، فرزندها نسبتی پدر و مادر، نسبتی خیش و تبار، هیچ کس مالکی هیچی، لا تملک، هیچی ندارد. همینید. خب والامر یومئذ لله، تمام کار در اون روز برای الله است. نجات بخشم الله است، رحمخوارم الله است. فهمیدید؟ پدر و مادر و فرزندها نزدیک میکردگی ذات الله است در اون روز. فهمیدید؟ زن و شوهر باید دیگر نزدیک میکردگی ذات الله است و ویها را از دیگر جدا کننده هم الله است. فهمیدید؟ خب والحديث عنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم، حدیث آمده است عنه از پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم، میفرماید الکیس من دان نفسه و عمل لما بعد الموت، شخصی زیرک کسی را میگن که خودش را مداینه میکند، خودش را حساب و کتاب میکند، خودش را سود میکند، گویم فهمیدید؟ خودش را در محکمه میکشد، فهمیدید؟ خودش را سوال میدهد که تو نماز خواندی امروز؟ نماز به وقت در وقتش خواندی؟ ذکرها را کردی؟ یعنی هر چیزی که هر عبادتی هر روز است دایم خودش را چیکار میکند؟ سوال جواب کرده میشد. و عمل لما بعد الموت، شخص زیرک همین طور است که برای بعدی مردنش عمل میکند، یعنی چنان عمل میکند که این عملی من بعدی مردنم دستگیری من شود، یعنی فایده من شود و ضرر من نشود گفته، این کس زیرک میگن. والعاجز من اتبع نفسه هواه، اما عاجز شخصی ناتوان بیچاره کسی را میگن که نفسش را تابع خواهشاتش مانده است، هم چیزی که میخواهد نفسش تابع گپی همون چی نفسش میگیرد. نفسش اگر حرام خواهد همون گفتی میگیرد. فهمیده؟ خب و تمنى علی الله الامانی، با در برابر چنین اعمال ناجویش چیکار میکند؟ به الله امیدوار است، از الله امیدوار است. الامانی یک چند یعنی آرزوها دارد، انشالله جنت میبرم، انشالله من
ثواب میگیرم ان شاء الله به من نصیب میکند حور میگود، لیکن هم تو ارزوی خالی. این حدیث بارک الله فیکم حدیث ضعیف است، حدیث امام احمد و ترمذی و امام حاکم و دیگر کسا بسیار محدثان روایت کرده. حدیث ضعیف است از طریق ابی بکر ابن ابی مریم، از دمرت ابن حبیب، از شداد ابن اوس مرفوع شده است و ترمذی گفته است که حدیثی خوب است و حاکم اینا صحیحش گفته است. ذهبی تعقیب کرده است این حدیث، گفته است که نه والله گفته است ابو بکر یعنی که ضعیف است. و شیخ مقبل هم الله رحمتش کند اعتراف کرده است یعنی ضعیف بودن همین دائم ذکر میکرده است که این حدیث خیلی هم ضعیف است در حلقه های عام وقتی که ذکر میکرده است. مهم فهمیده شیخ البانی هم این حدیثه چیه حدیثی ضعیف است گفتن. با همین یعنی کفایت میکنیم ان شاء الله. و صلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.